سلام، امروز میخوام یه قطاب خیلی ساده و خوشمزه رو بهتون آموزش بدم. اول از همه ماست و روغن رو با هم دیگه ترکیب میکنیم. بعد از اون آرد رو به یک باره به ترکیب روغن و ماست اضافه میکنیم و با نوک انگشتامون خمیر رو جمع میکنیم. حواستون باشه این خمیر اصلا نباید ورز داده بشه. بعد از اینکه خمیر جمع شد به یک کیسه فریزر منتقل میکنیم و در دمای محیط حدود نیم ساعت بهش استراحت میدیم. در این حین گردو یا پسته آسیاب شده و یا مخلوط هر دوتا رو که میتونید استفاده کنید داخل یه ظرفی میریزین و پودر هل و پودر قندی که در دستور قطاب هست که توی کپشن کامل براتون مینویسم رو به گردو اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم و بعد از اون گلاب رو با احتیاط به گردو اضافه میکنیم در حدی که یه خمیر چسبنده بهمون بده. بعد از اون گلوله های خمیر رو کف دستتون باز کنید، مقداری از گردو رو داخل اون بذارید، خمیر رو کامل ببندید، هیچ درزی روی خمیر نباشه. میتونید مطابق فیلم دالبری ایجاد کنید روی خمیر و به خمیر شکل بدین. اگر نتونستید گلوله های گرد ساده در بیارید و داخل روغن داغ فراوون سرخ کنید و یا میتونید داخل فر بذارید که توی روغن به نظرم خیلی خوشمزه تره و وقتی که خنک شد روی اون رو پودر قند بپاشید. نوش جان.